مزه به نام اور مزه بخشاینده بخشایشگر مهربان شامراور منزا اشم با ویشته مسیح وشتاوسنی وشتاو ماهی دشای ویشتاشم یدا او ویدیو ادارد جاو جیدا جانگیوز دستایم نگوش یودنام نگوش مزدایی جادرم جاوراییم دریگو بیودن باستاریم یدا او ویدیو ادارد جاو جیدا جانگیوز دستایم نگوش یودنام نگوش مزدایی جادرم جاوراییم دریگو بیودن باستاریم یدا او ویدیو ادارد جاو جیدا جانگیوز دستایم نگوش یودنام نگوش مزدایی جادرم جاوراییم دریگو بیودن باستاریم یدا او ویدیو ادارد جاو جیدا جانگیوز دستایم نگوش یودنام نگوش مزدایی جادرم جاوراییم دریگو بیودن باستاریم یدا او ویدیو ادارد جاو جیدا جانگیوز دستایم نگوش یودنام نگوش مزدایی جادرم جاوراییم دریگو بیودن باستاریم اشم با وجده مسیح وشتاوستی وشتاو ماهی دشای ویشتایشم به دستوری دادارون مزه رایومنده خرومن به دستوری سروش اشوی پیروزگر به دستوری اشو زرتوش اسمندمان به دستوری آدرباد ماراسپن به دستوری چترمان بشتاسپان به دستوری پشوتن بشتاسپان به دستوری اما دستوران زمانه بدم و بدی شاه خوشتاز بدم و بدی شاه که خود رو بدم و بدی شاه اردشیر بدم و بدی شاه یزدید پور شهریار بدم و بدی اما دم و بدان زمانه به خوشنودی دین پاک دادار مز به خوشنودی روان اشو یشت برور اشو زرتشت میر اسمندان به خوشنودی روان آدرباد میر اسمندان به خوشنودی آنجا اسمندان پیروزگر به خوشنودی مینوی دادار مزد رایومنده خرومن به خوشنودی مینوی هرمز زواگاه زده بیس بیشان به خوشنودی مینوی بهمن و ما و گوشورام به خوشنودی مینوی اردی بیده برند و آدر و سروش و برارام به خوشنودی مینوی شهری برو خرو مهر و آسمان و انام نهر روشن بای خدا به خوشنودی مینوی اسفندار مزد و آوان دین و اردوان رزمند به خوشنودی مینوی خرداد و دشتر و باد و پروردین به خوشنودی مینوی امرداد و رشن و اجزاد و زامیاد به خوشنودی مینوی گاه آمن و ربید بنو وزیرن و عیبی زودر مشنگاباد به خوشنودی مینوی گاه تابی و اعنواد دشتواد سپیتماد باوخشاد بهیشتشاد به خوشنودی مینوی امیزد بردیده نیروی سنگیده دامان بام آفرین ایزد باد به خوشنودی مینوی گاه گامبار میدیو زرنگام میدیو شنگام پیدا شنگام یاسرنگام میدیارنگام مزباد میدیم گامباد به خوشنودی مینوی امروز روز بیروز و فرخ روز بهمن شاسمن ماه خودستم ماه آبانی زد به گاه وزیرن به خوشنودی مینوی باد یشت زروش احنوزگار مینوی کار و کرباش از نجات اشوی روان بدین بهشتی روان مهران بدین هرمز دیار رخبار با ما روانان و پرواران و اشمان برساد آمرزی دواد روانش به جای نیکان و نیک کرداران برساد دیش برنش باد کروس من نشین باد پسند و پذیرفته دادار مز باد
Shnau traure mazau shembo vede masti uzdao amoi el shaui vai stalgem ashembo vede masti uzdao amoi el shaui vai stalgem ashembo vede masti uzdao amoi el shaui vai stalgem Ravaroli mazde yasnu dardo shrish vidavrat dijum Ozai dino e ashoni ashirat le asnoi jam Ahmoi jam shnau droi jam varzas jam Prodat miro e dafiu moi jam Shoni ashirat le asnoi jam Vamoi jam shnau droi jam varzas jam Zrau she ashitach me tanu mandre dashidrush Ori shnau yasnoi jam Vamoi jam shnau droi jam varzas jam Yadau video zau tau from emruti Adora dojau chida jam From shabavit vau marodu Aunam vaidim tanum vaidi Aunam vaidim tanum vaidi Aunam vaidim tanum vaidi Yadau video adora dojau chida jam Yus das dau em nengo yaudanam Engyosh mazdau ija drim jau rao yaoim Drigubio and vaustaurim Kimino mazdau mavaiti pauyum dadau Diatemo drigavo didare shatau Anyem ke anyem tvamo Tau trasyau mrem kasyau Yayau shiau tnauish Hashem drauish tau roi tau mui tau stavam Dinyoi brau bau jau Kever trim jau tvau Hoi zengau yu yendi titrau Muidau maumbi shatum chidi Adoi vos rau shu jantum nankau Mazau ahmoi vashi kamoi chid Paut tanu davi shentat Bairi mazau shaur Maiti sha sabentat sha Nase daivo drosh Nase daivo chitrai Nase daivo parakash taim Nase daivo paradauiti Abadrosh nase abadrosh devaurim Abadrosh minase abo khedre apena Semo murum jenis gitawas Maiti ashayim Udam yanim manu yanim vachum yanim shautnim Ashanu zardo shayim brahim shaus Vendau gautau gyur bhaim Nirmube gautau ashamish Ahyo yoson man kauson zasur avidrayam Vedyush mazau parvim sevendayam Ashamish men yaut nauish men dosh kardum rengo Yosh navish yogush yaur maunim Ahyo yoson man kauson zasur avidrayam Vedyush mazau parvim sevendayam Ashamish men yaut nauish Vedyush kardum rengo Yosh navish yogush yaur maunim Yevam mazau Bairi soi gone kom Mai biu dao i avas Batasyo yachao Pran ko yipta jo Tachao yaoi Rapintu daidit Mosim Yevam shao Fioni menasyo O apormi mazom chao Aurim ye biu Kashadrim chao Agayun nunem Bare daidi Aur maiti Shamoi Rapizraoim Zabin Zato Yor Baurin Mangairi Go Dale Atram Nan Go Shishao Xiao Nong Vidush Mazao Aurayao Yavati Soi Tamachao Avata Soi Aisha Shayao Ashokat Tavo Darisani Minasyao Ho Vai Dim Nuao Tum Chao Roi Tavi Soi Srao Shim Mazoi Anamantram Madiste Baur Maidi Khraf Roi Gom O Gaidi Manan Gom
Daoidi Ajao Degayu Rishmawi Stuktawi Mazdao Zato Shawi Aujin Kavad Rafnu Ahmami Biajao Aurao Yaot Bishvatu Svajao Taur Payamao Daoidi Ajao Tao Ashim Bendu Auyap Tao Mlengu Daoidi Tuor Maide Gaishtaos Paui Aishim Mai Biao Chao Dao Masnu Mazao Khashe Yao Chao Yeme Maundrao Sere Vimao Rodao Vaishtem Tavo Vaishtao Yem Ashao Vaishtao Zao Shem Aurem Yao Zao Vaunu Shnaruim Prashao Ishtaroim Mai Biao Chao Yem Biao Yatrao Ben Kawen Koim Vispoi Yaman Josh Manan Ko Anoi Hashem Chao Yonoi Zare Naimo Menas Chao Yad Vaishtem Yoi Vayoi Temo Dasmei Sadutam Yudem Zavishtai Yavenko Vishu Kajat Rimjao Zavenko Atyenke Ajo Tasao Vainstao Venko Chao Doten Venko Ariteng Mazao Aurao Gaibiu Karana Panoi Kame Madme Kashmai Biao Sunao Vaindiao Karendiao Vaindiao Sarvoi Yoi Yashemi Biao Venge Menasyao Mo Yavatao Iti Tamam Mazao Panamo Sishao Tamamot Vache Gemeyu Shachao Tamo Avenko Yoi Shoin Gosh Paur Baru Bagat Ayo Yozon Man Ko Som Zasu Avidrayo Megush Mazao Paulim Zaventayo Jovis Ven Xiao Nois Megush Paratum Rengo Yosh Nami Xiao Goshao Urmonim Ayo Yozon Man Ko Som Zasu Avidrayo Megush Mazao Paulim Zaventayo Jovis Ven Xiao Nois Megush Paratum Rengo Yosh Nami Xiao Goshao Urmonim Yadao Video Adora the Shao Tina Chawing Yosh Nazoim Ningo Xiao Danam Ningosh Mazao Shadrim Chao Rao Yoim Trigu Yodan Mostorim Yadao Video Adora the Shao Tina Chawing Yosh Nazoim Ningo Xiao Danam Ningosh Mazao Shadrim Chao Rao Yoim Trigu Yodan Mostorim Yadao Video Adora the Shao Tina Chawing Yosh Nazoim Ningo Xiao Danam Ningosh Mazao Shadrim Chao Rao Yoim Trigu Yodan Mostorim Yadao Video Adora the Shao Tina Chawing Yosh Nazoim Ningo Xiao Danam Ningosh Mazao Shadrim Chao Rao Yoim Trigu Yodan Mostorim Hashem Hoveze Mazi Ushtavasi Ushtavamoi Yadashawai Vaishtamim Hashem Hoveze Mazi Ushtavasi Ushtavamoi Yadashawai Vaishtamim Hashem Hoveze Mazi Ushtavasi Ushtavamoi Yadashawai Vaishtamim Ahyo Yosom Moidim Yazamaidi Ingadam Disna Vedi Vinkumazam Auru Vedo Shao Dajao Yawin Dong Jao Dong Xiao Dos Xiao Yazmidim Hashem Hoveze Mazi Ushtavasi Ushtavamoi Yadashawai Vaishtamim Binam Aura Mazam Khudai Buzurg Hasi Bakhsh Dana Iristanam Urban Yazamaidi Ya Ashaunam Pravashayu Biravani Mardanu Zanani Paku Pausa Durud Baud Paudarud Biravani Dadiran Meek Andishan Meek Kuftaran Meek Kirdaran Durud Baud Paudarud Biravani Afradi
که با قدم خود و اندیشه خود راه درست زیستن را به مردم آموختند و با درود به روان بهدین بهشتی روان مهران بهدین هرمزدیار رخبار با آرزوی آرامش باد برای خانواده محترمشان از شما خردمندان قدر شناسان ارجمند که برای تسلی خاطر بازماندگان و ارج نهادن به وارستگی و فداکاری آن روانشاد ابراز همدردی نموده اید صمیمانه سپاسگزاری می‌گردد. توجه شما را به زندگی نامه آن روانشاد جلب می‌نمایم. به نام اهورامزدا در روز خرداد شاسفند و اردیبهشت ماه سال 1337 از پدری به نام هرمزدیار رخبار و مادری به نام دولت مهربان پولادی فرزندی به دنیا آمد که مهران نام نهادند. دوران طفولیت را در تهران گذراند در دامن مادری مهربان و پدری فداکار. دبستان و دبیرستان را در تهران نیز سپری نمود و در رشته حسابداری تحصیل می‌کرد و نیز به کار حسابداری اشتغال داشت. در سال 1375 با خانم مهین بانو کیخسروان ازدواج نمود که ثمره این ازدواج دو فرزند به نام شایان و یاسمن می باشد که برای آرزوی پیشرفت رو براشون داریم و برای خانواده آن روانشاد آرزوی تندرستی و دیرزیبی داریم. بالاخره در روز زمیادیزد و مهر ماه 1399 خورشیدی دفتر پربار زندگیش بسته و در کمال ناباوری جان خود را به جان آفرین تسلیم و به سرای نور و سرور و جاودانی پیوست و خانواده و آشنایان را اندوهناک ساخت. روانش شاد و بهشت برین جایگاهش باد. از طرف خانواده آن روانشاد از عموم همکیشان و خانواده های محترم که به وسیله پیام مراتب همدردی خود را ابراز داشتند و این خانواده را تنها نگذاشتند صمیمانه سپاسگزاریم. توجه شما را به ترجمه بندهای از گاتهای مقدس اشوزرتشت جلب می‌نمایم. پیش از هر چیز ای دانای بزرگ نیکی افزای مینوی با دستهای برافراشته تو را نماز برده و خوشبختی کامل را خواستارم. پروردگارا بشود که در پرتو راستی و درستی و برخورداری از خرد و دانش و ضمیر پاک روان آفرینش را خوشنود سازم. ای هستی بخش بزرگدانا هر آینه با اندیشه پاک و دلی روشن به تو نزدیک شده و به دیدارت نائل خواهم شد. پروردگارا پاداشی که تنها در پرتو راستی و درستی به دست می آید و مؤمنین را خوشبخت می سازد در هر دو مادی و معنوی به ما ارزانی دار. در پرتو اندیشه پاک روان را به سوی فردوس رهبری خواهم کرد و با آگاهی از پاداشی که خدای هستی بخش بزرگ و دانا برای کارهای نیک مقرر فرموده است کوشش خواهم کرد تا آنجا که مرا تاب و توان است مردم را بیاموزم که به راستی گرایند درستی پیشه سازند. پروردگارا چنان که در گفتار آسمانی نوید داده شده است در تو اندیشه پاک و راستی به سوی ما آی و ما را از بخشایش و دیرزیوی
برخوردار ساز ای هستی بخش بزرگ دانا به زرتشت همه دوستان او نیروی معنوی و شادمانی بخش تا بر کینه دشمنان خود چیره گردند ای عشا آن بخشایشی که ثمره اندیشه پاک است به ما ارزانی دار ای خداوند جان و خرد به ما بندگان فداکار نیرو بخش تا فرمان مقدس تو را به جهانیان بفهمانیم ای هستی بخش بزرگ دانا ای برتر و بالاتر از همه ای خدای بزرگ با بهترین راستی هم اراده از تو آرزو دارم که فرشوشتر نامدار و یارانم و همچنین به کسانی که از بخشایش جاودانی و نیکاندیشی برخوردارند بهشت ارزانی داریم ای اهورامزدا ای خداوند جان و خرد همواره کوشش می کنم سرودهای ستایش خود را صمیمانه نیازت کنم و هیچگاه عشا و قومن مظاهر پاکی و نیک منشی را به خشم نیاورم ای هستی بخش بزرگ دانا هر آینه آرزوی کسانی که در پرتو راستی و اندیشه پاک از نظر روشنبین و درست کردار شناخته شدند برآورده ساز چه به راستی میدانم ستایش های خالصانه و بیریای بندگان تو که دارای هدفی عالی و نیکند بلا اثر و بی نتیجه نخواهد ماند بشود که با این نیایش ها همیشه از نعمت راستی و درستی و اندیشه پاک برخوردار گردم ای آفریننده بزرگ از راه خرد و بینش و الهام راز پدید آمدن را از روز ازل به من بیاموز تا حقیقت را به مردم جان آشکار سازم ایدون باد ایدون ترد باد عشق بویدم از نیوشتازیم امایی یدشای و ایشتایم یدا او بیدیو ادارد جاتی دست جامن گوش دست دایم لگوش یادنام لگوش مزدائی جادرم جاورایویم دریگو بیودت باستاریم خشنایی بیام بیوش و برا گرگدا کهمایی مات ویدون که مات جد آما اشمو از چارمو آوش یادر شاد ویش جانوید موی باستام خشمت امیو اتاموی سانستا و باز رایا ودان تشا بیوش پرسیم عشم کتا توی بوی را توش یادیم دادا خشایندو اداز را بیودایو تو خشو اداز را بیودایو تو خشو که موی اوشتا اوریم یه درک بوده بیش ایشم یادانوی دمایی اشانوی سر جام دوشو گوی بیدی مروت ایشان نوید بید ویم یا شبایدی یا درنگ ارشمین وادان و عزیزتو یماییم زمین دیما کردو شام از داز غار میشندو یازی موضوعیم پیری جدید میدنایی شام مشایی شا یا جاور شهیدیم ای بی جدید و بی جدیو اوروتان گادتو هستن رسادت باستانایی شماز استایی فرید ما اورایی آمی اربران گوشا از یایت مزام دویدی براس بای بیونوی دردی دیویم برات یای دیش نوید پیوینده درد بازو پیلیت باجی دورو مزاوید با مبوش نیا نوید ایوا او بی سندو ندارد او شاتی دجا
مزید با پژوینده ماسرایی چاد واشتاد داشاد امروز دوی یاو آندرین دشاد زوجو مزاوی خشو یادم جاور ماشای بیو سبندو زاوسنیاو کسای مونین کای دایاد مره دای بیو اموی دامی سندورین سازناو زردوشو گوشتا زدی دامون مزدا بجی اجای جا جره گرد باز راوی گیر ویاد ویو دن دایای وقت رایا جای گوش و برا روستا دیانی آجین قجنان منی را دن بازیم ناش ازورایا یه با اسمایی جام سادرم کدو یوا وینگا دیوی دستاوان آوان جوجه مای بیو آورو آورو دادا شام سادرم جام آوان موبلنگا یاوشی دیجام جام داد زمجی دایام مزاد مومنگیم باور می باینم کودام مشم جامانو خشادرم جام آتما ماشام یوجه مزام روشنی مزیم کائیم آپیدی زانا داوران نور باره امای را دوی شوش مواتام احیا یاسان من گوستان دستور مدرایام میلیوش مزا بارمیم زبندایا شاویز به یاونایش نگوش قردوم نگو یاش نامیش شاو شاورمانیم احیا یاسان من گوستان زدور بدرایا میلیوش مزا بارمیم زبندایا شاویز به یاونایش نگوش قردوم نگو یاش نامیش شاو شاورمانیم یاداو ویدیو دارد جو چیدا جو انگوش نزداویم نگوش یادنام انگوش مزداوی شادرم جاورا یاویم دریگو بیودد باستانیم یاداو ویدیو دارد جو چیدا جو انگوش نزداویم نگوش یادنام انگوش مزداوی شادرم جاورا یاویم دریگو بیودد باستانیم یاداو ویدیو دارد جو چیدا جو انگوش نزداویم نگوش یادنام انگوش مزداوی شادرم جاورا یاویم دریگو بیودد باستانیم آشم بو بهشته مسیح اوشتا آماوی دشای ویشتایم آشم بو بهشته مسیح اوشتا آماوی دشای ویشتایم آشم بو بهشته مسیح اوشتا آماوی دشای ویشتایم خشمامی گوش و برای دیم یزمیدی ینگادان دزنا بیدیم گو مزدام آورو بیتا شاد جا یا انگام جا دانس جا دوست جا یزمیدیم به نام اورا مزدام خدای بزرگ هستی بخش و دانا ایستانم ارمان و یزمیده یا اشانم روشای به روان مردان و زنان پاک و پارسا درود با درود به روان دلیران و نیکوکاران و نیک اندیشان و نیک گفتاران درود با درود به روان افرادی که با قدم خود و اندیشه خود راه درست زیستن را به مردم آموختند و با درود به روان بهدین بهشتی روان مهران بهدین هرمزیار رخبا و آرزوی آرامش باد برای خانواده محترمشان از شما خردمندان قدر شناسان ارجمند که برای تسلی خاطر بازماندگان و ارج نهادن به
پیوند وارستگی و فداکاری آن روانشاد در این مراسم شرکت نموده اید، سپاس صمیمانه سپاسگزاریم. توجه شما رو به ترجمه قسمتی از گاوهای مقدس اشو زرتشت جلب می‌کنم و اینک بیوگرافی زندگی آن روانشاد. در روز خرداد اسفند و اردیبهشت ماه سال 1337 از پدری به نام هرمزدیار رخبان و مادری به نام دولت مهربان پولادی فرزندی به دنیا آمد که مهران نام نهادند. دوران طفولیت را در تهران گذراند در دامن مادری مهربان و پدری فداکار. دبستان و دبیرستان را در تهران نیز سپری نمود و در رشته حسابداری تحصیل نمود و نیز به کار حسابداری مشغول بود. در سال 1375 با خانم مهین بانو کیخسروان ازدواج نمود که ثمره این ازدواج 2 فرزند به نامهای شایان و یاسمن می باشند که برای خانواده آن روانشاد آرزوی تندرستی و دیرزیوی داریم و بالاخره در روز زمیادی زد و مهر ماه 1399 خورشیدی دفتر پربار زندگیش بسته و در کمال ناباوری جان خود را به جان آفرین تسلیم و به سرای نور و سرور و جاودانگی پیوست و خانواده و آشنایان را اندوهناک ساخت. روانش شاد، بهشت برین جایگاهش باد. از طرف خانواده آن روانشاد، از عموم همکیشان و خانواده‌های محترم که به وسیله پیام مراتب همدردی خود را ابراز داشتند و این خانواده را تنها نگذاشتند، صمیمانه سپاسگزاریم. و اینک توجه شما رو به ترجمه بندهایی از گاثهای مقدس اشو زرتشت جلب می‌نمایم. اینک برای جویندگان حقیقت و مردم دانا از این 2 پدیده بزرگ سخن خواهم گفت. روش ستایش خداوند جان و خرد و نیایش بهمن یا منش پاک را بیان خواهم کرد و همچنین از دانش الهی و آیین راستی اشعار گفتگو خواهم نمود تا با برخورداری از رسایی نور حقیقت را دریابید و از نعمت فردوس بهره‌مند گردید. ای مردم، بهترین سخنان را به گوش هوش بشنوید و با اندیشه روشن و ژرف بینی آنها را بررسی کنید. هر مرد و زن راه نیک و بد را شخصاً برگزینید. پیش از فرا رسیدن روز واپسین همه به پا خیزید و در گسترش آیین راستی بکوشید. کسی که از نیروی معنوی و منش نیک و راستی و پاکی برخوردار باشد، آرمیتی با عشق و ایمان به کاربرد او پایداری و استواری می‌بخشد. بیگمان چنین شخصی در آزمایش سخت زندگی پیروز گردیده و در زمره بندگان نیک توی پروردگار محسوب خواهد شد. پروردگارا، بشود که مانند کسانی که جهان را به سوی تکامل و آبادی پیش میبرند از بندگان وفادار تو باشیم. ای خداوند جان و خرد، ای هستی بخش بزرگ و دانا، بشود که در پرتو اندیشه پاک، راستی و پاکی از یاری تو برخوردار گردیم تا زمانی که ما دستخوش بدگمانی و دودلی هستیم، اندیشه و قلب ما یک پارچه به تو توجه پیدا کند. ای جویندگان دانش، اکنون
آموزش ها و پیامی را که تا به حال شنیده نشده است برای شما آشکار خواهم ساخت. این پیام برای کسانی که از روی تعالیم نادرست و وسوسه‌های شیطانی جهان نیکی را تباه می سازند ناگوار می باشد، ولی برای دلدادگان مزدا خوشایند و شادی بخش است. ای خداوند جان و خرد، ای امشاسپندان پیروزگر، لطف و عنایت خویش را از ما دریغ مدارید تا در پرتو راستی و درستی فروزگان پاکی، عشق بیالایش و فروتنی و اندیشه پاک نیروی معنوی کسب کرده و با پرورشان بر هواخواهان دروغ پیروز گردیم. پروردگارا، برابر آیین راستی راهی که به من نشان دادی آن را برگزیدم. در پرتو اندیشه پاک مرا از پاداشی برخوردار خواهم ساخت. آگاه ساز تا احساس شادی و سرور کنم. ای خداوند جان و خرد، مرا از همه چیز آگاه ساز، خواه آنچه روی داده یا در آینده روی خواهد داد. دانایی که آیین راستی را گسترش دهد و مردم را از پیام مقدسی که آنها را به رسایی و جاودانی و حقیقت راهنمون است آگاه سازد، از بهترین خوشبختی برخوردار خواهد شد. چنین شخصی بیگمان از نیروی اهورایی که در پرتو منش پاک افزایش می‌یابد بهره‌مند خواهند گردید. اوست نخستین اندیشگری که با نور خود افلاک را درخشان ساخت و با نیروی خرد خویش قانون راستی بیاورید تا نیک اندیشان را یاور و پشتیبان باشد. ای خداوند جان و خرد، ای کسی که همیشه و در همه حال یکسانی، با روح مقدست فروغ ایمان را در قلب ما برافروز. ایدون باد، ایدون ترک باد. اینک از جناب آقای موبد دکتر مهربان پولادی درخواست میکنیم که سخنرانی را ایراد بفرمایند. به خوشنودی اهورامزدا ایریستانام قربان و یزمید یا اشعان فربشید. به روان و فروهر پاک درگذشتگان درود و سپاس. در اینجا یاد می‌کنیم از روان و فروهر بهدین بهشتی روان، مهران دولت و فرمزیار رخبار، روانش شاد و بهشت بر جایگاهش باد. مهران در روز 5 اردیبهشت سال 1337 در تهران از مادری به نام دولت و پدری به نام فرمزیار به دنیا. دوران تحصیلاتش رو در تهران گذروند و بعد از اون که در رشته حسابداری تحصیل کرد، کار حسابداری رو انجام میداد در شرکت بزرگ خودشون و بعد از اون در سال 1375 دیماه 1375 با خانم معین بانو کیخسروان ازدواج کرد که حاصل این ازدواج پیوند زناشویی مقدس 2 فرزند به نام شایان و یاسمن هستش. و مهران روز 22 مهر امسال 1399 پیام اهورامزدا رو دریافت کرد و دیگه در جسم گیتی خودش نموند و اون نیروهای درونیش آزاد شد و به نور سرای نور شتافت. روحش شاد و روحش گرفت. تمامی ادیان آسمانی، ادیان الهی وقتی که مکتب خودشون رو بیان میکنن، در مکتب خودشون از 3 محور اصلی صحبت میشه. در محور اصلی جهانبینی 3 بخش داره که یکتایی خداوند هست و بازگشت به آخرت هست و پیام. و در شاخه ایدئولوژیش بایدها و نبایدهایی رو که مطرح. تمامی ادیان آسمانی این بخش مشترکی در مکتبشون جهانبینی و ایدئولوژیشون رو دارن. و اما دین زرتشت و پیام اشو زرتشت از گاهان، از اوستا، از متن‌های دینی که ما می‌بینیم و می‌خونیم چی هستش.
نخستین محور یکتایی خداوند، خداشناسی هست که خداگرایی و خداباوری رو در بر. پس در گاتها اهنوتگات می‌بینیم چقدر در مورد اهورامزدا، خداوند هستی یا همون باج بر وجود، هستیش از خودش هست که بسیار نام زیبایی هست که زرتشت برای خداوند انتخاب کرده، به نام اهورامزدا، دانای بزرگ هستی بخش گذاشته. ولی دومین محور بازگشت به سوی مبدأ هستی است. ما زرتشتیان وقتی که به پیام زرتشت و کتاب آسمانیمون گاتها مراجعه می‌کنیم و باور داریم، می‌بینیم که در پشتوتگاه چقدر در مورد زندگی پس از درگذشت صحبت شد. در پشتوتگاه می‌بینیم زندگی پس از درگذشت بسیار زیبا و در سرای نور و روشنایی هستش و ما با کارهایی رو که انجام میدیم، همکاری و همیاری که برای خداوند بزرگ در روی زمین انجام میدیم، ما باید همکار خدا روی زمین باشیم. و اما میبینیم که باز در اهنوتگاد نیروهایی که اشوزرتشت اعلام میکنه که در جسم گیتی قرار گرفت. بخش انسان از دو بخش هست، یکی گیتی و یک نیروهای معنوی که در این جسم گیتی قرار گرفت. وقتی این نیروهایی که در درون جسم گیتی من هست نیم متر برتر نه 10 سانتی برتر میگن طرف درگذشت. ما زرتشتیان هیچ وقت واژه فوت شد، مرد، تموم شد، زندگیش نمیدونم بسته شد، این کارو ما زرتشتیان باور داریم طبق گاهان زندگی رو مرحله به مرحله داریم انجام میدیم. ما سودرسان هستیم، همکار خدا هستیم. مهران هم در روز 22 پیام اهورا رو دریافت کرد و مطمئنا دیگه اون نیروهایی که انرژی‌هایی که همونطور تو گاهان اومده در این جسم گیتی قرار گرفته آزاد بشه که بر نمیگرده به این جسم گیتی. جسم گیتی 4 بخش وجود داره مربوط به دنیای گیتی و 5 بخش مربوط به دنیای معنوی. پس وجود انسان از 9 بخش تشکیل شده. توی یسنای 55 بندیه اومده. پس وقتی که این نیروهای معنوی آزاد میشن، شخص درجاتش بسیار است. انرژی های کیهانی، انرژی های اهورایی رو دریافت می‌کنه و به گونه‌ای میگیم درگذشت از دنیای گیتی به دنیای معنوی. یعنی از چیستی به هستی، هستی در دل باز، چیستی در دل هستی. یعنی مهران از بین نرفت. نه مهران، امثال مهران، تمامی درگذشت‌ها ما از نظر دین زرتشت از بین نرفته کسی. نیرو آزاد شده. نیرو داره دریافت میکنه. پس برای همینم هست که در دین زرتشتی گریه، عزاداری، شیون، ناله برای شخص درگذشته گناهی بزرگه. پس نباید گریه و عزاداری. بله سخته. جسم شخص طرف بوده در کنار خانواده خیلی سخته. ولی باور داریم که از کیومرث تا به سیوشانس هر کسی که همون سودرسان هست وقتی که در میگذرد زنده است، باز از بین نرفته و این مسیر همیشه وجود داره. و سومین شاخه پیامبری هستش که اشوزرتشت میبینیم در گاتها خود رو پیامبر خدا برای جهان معرفی و در مورد درگذشت بسیار بحث‌های گوناگون در کتاب‌های دینیمون شده، در اوستا همینطور، در متن‌های دینی همینطور. ما زرتشتیان هی میگن حرمت. ببینید ما حرمت نداریم، ما احترام رو برای شخص درگذشته. ما 30 سال مراسم احترام رو میگیم. وقتی که باور داریم شخص از گونه‌ای به گونه دیگه هست، نیروهاش آزاد شده و با شادی ما اون شادتر هست، پس باید شادی رو داشته باشیم. پس نباید بگیم که من به خاطر فرض کنید فلانی مراسمی دیگه برگزار نمی‌کنم، شادی شرکت نمی‌کنم، غم و اندوه دارم، گناه میدونم این کارو. نه، اینها مربوط به دین زرتشتی نیست و در هیچ جای دین نیامده. ما می‌بینیم در دین تاکید میشه، در قدیم هم بوده، تا حتی تو مراسم‌های 30 روزه صدر پوشی انجام میدادن
تو مراسم صدرپوشی انجام میدادن، جشن‌های بسیار زیبا انجام میشه برای شخص در گذشته. این افتخار رو داریم که ما زرتشتیان همونطور که پوششی روشن برای مراسم خاکسپاری بدرقه میکنیم جسم گیتی رو به منبع آفریده خاکی و باور داریم به زاده شدن روان، به دنیا اومدن و زاده شدن روان به دنیای بینو و این بدرقه رو انجام میدیم، پس همیشه این افتخار رو باید بکنیم که دین زرتشت نخستین دین یکتاپرستی که بوده و هست، دین یکتاپرستی ایران باستان و اون ارزش‌هایی رو که برای درگذشته داره بسیار ارزشمند. پس افتخار داریم که دومین محور اون جهانبینی، بازگشت به سوی آخرت هست یا همون معاد هستش. باز در اینجا از طرف خودم درود میفرستم به خانواده شادروان، مخصوصا همسرشون میمان خانم و فرزندانشون یاسمن دختر بابا و شایان پسر بابا و امیدوارم که هرچی سریعتر آرامش به خانواده برگرده و این رو باور داشته باشید که بابا زنده است و روح و روانش کمکارتون هستش. عید مبارک. به نام اون مزد بخشاینده بخشایش کنی میرمان شنام راوی مزدا شنبو وجده مسی مشتاسی مشتا امنایی یدشاوی و ایشتاجه متا بخشیاوی جندو یا مزد دادا یجی بی دوجه ساوتا جا اوراوی یسی آجا منگوش مننگو مانزد را جاویا جی دارستا ورادام سروتا گوش آویش مین دامن جا سمو جام منان کابرنا ویچی دایایی نام نام خیایی تنوی برام ازدا یا بینگو آماین دیس زیایی به ادندو بدی آمینیو باور بانویو یا یما خوب مناو سرود منسیا و جسیا جاوت نویم ایمو اگم جاو سیاو دامن گوه بیش یادانوی دوی دامن گو نجا یدام مینیو جزایدیم باور بیم دزده گنجام آیای دیم جای دا جنگا دبیم دو ججی دو درک بادا مادا شانو بایشت منو آیا منی ما بدتا یہ درک باجی تا ورزویو آشم مینیو زبینیشتو خرای دیشتنگ از نام داوش مشنوش آورم یادیاویش یاوت نویش برابرات مزداو یا نوی دیر بیش یاوتا دیما جینیا یادی جوداو مام راز بلکاو باز زیدم یا بادی او مداو دیشتم هشم ایجیم آمانی او مردان و مایی جاو شادران ننکاو و شاو جاو ادگر به مودوی دیش در بادار میدی آنه مایی جام دوی ابنگام یاداو انگا دانایش باور برویو اجاو یدای جام گینا جمعیدی ابنگام آدمزاو دایمیو خجادر گو بای میدایدی ایمیو ززه اورام یوی اجایی دده دستایو درده مجانوی بغیام یوی برشنم کرنه داو مزاو سیاورام گوی اسرام برنا شان جاو یارد رام مناو بابان دیت راو جیدی جنگار میدازی آوازی آواز رجو آوا بابایدیم سکندرو سکندرا یاد زیش داو یوا جندی آو جیدیش بگوش منگو مزاو آشایوی ززان کا سرمایا دور ماتا سکتا یا مزدادا ماشیامن گو قیدی چانی دی جاو درگم درگ بوده بیو راشو سواجاو آشمای بیو تاوی جاتاوین گای دیوش تاوایو یا سامان گوستان ززور بدرایاو Vedios mazao paunim zebendaya jamis me javat nauis vegos vardum
گویا شنوی چاور بانیم آیا یازان من گاستان ززور بدرایا منیوش مزا باریم زبندایا شاویز یاد نایش منگوش غردوم گویا شنوی چاور بانیم یادم ویدیو دارد جاتی دجا منگوش دزایم منگوش یادنام منگوش مزای شادرم جوراییم دریگومیون باساریم یادم ویدیو دارد جاتی دجا منگوش دزایم منگوش یادنام منگوش مزای شادرم جوراییم دریگومیون باساریم یادم ویدیو دارد جاتی دجا منگوش دزایم منگوش یادنام منگوش مزای شادرم جوراییم دریگومیون باساریم یادم ویدیو دارد جاتی دجا منگوش دزایم منگوش یادنام منگوش مزای شادرم جوراییم دریگومیون باساریم یادم ویدیو دارد جاتی دجا منگوش دزایم منگوش یادنام منگوش مزای شادرم جوراییم دریگومیون باساریم عشم و ویدم هستی وشتا هستی وشتا همایی دجای ویشتاجیم عشم و ویدم هستی وشتا هستی وشتا همایی دجای ویشتاجیم عشم و ویدم هستی وشتا هستی وشتا همایی دجای ویشتاجیم حتی بخشیا مایدیم یزم ویدی یکادام آدزم ویدی ونگو مزام آرو ویداجا دجا یا ونگام جادانس جاداس جا یزم ویدیم عشم و ویدم هستی وشتا هستی وشتا همایی دجای ویشتاجیم یادم ویدیو دارد جاتی دجا منگوش دزایم منگوش یادنام منگوش مزای شادرم جوراییم دریگومیون باساریم یادم ویدیو دارد جاتی دجا منگوش دزایم منگوش یادنام منگوش مزای شادرم جوراییم دریگومیون باساریم یسنم جامم جو جسیا در جو بینامی سراوشی اجی تقمی تنماندری درشی دروش آوریم اشم بویدیم هستی وشتا هستی وشتا همایی یدشای ویشتاجیم هزین گرم بیزنام بیبره بیزنام زین گرم بیزنام بیبره بیزنام هزین گرم بیزنام بیبره بشدنام عشم و ویدم هستی وشتا هستی وشتا همایی دجای ویشتاجیم جسمی همین که مزا جسمی همین که مزا جسمی همین که مزا آمی اوتاشتی اورامدی بدرانی آور داده من اندیاز شاو کردادو تماشی خداده زربانی اکرمی زربانی درو خداده اشم و ویدم هستی وشتا هستی وشتا همایی دشای ویشتاجیم پیروز باد خلو بیجا وحدین مازی اسان پیروز باد خلو بیجا وحدین مازی اسان پیروز باد خلو بیجا وحدین مازی اسان اشم و ویدم هستی وشتا هستی وشتا همایی دشای ویشتاجیم با آرزوی شادی روان بهدین بهشتی روان مهران بهدین هرمزدیار رخبا و با آرزوی آرامش باد برای خانواده محترم آن روانشاد به پا میخیزیم و سرود پایانی برساد رو با هم سرایش میکنیم. به نام هورمزد بخشاینده بخشایشگر مهربان به زاد و به زیاد و به نوشاد زادار هورمزد پسنده از آن باد
یاریم آن نزاد به خشنودی مینوی دادار اورمزد رایومند خرومه به خشنودی مینوی اورمزد زوابای سده میس میشم به خشنودی مینوی مهانو ماو گوشورام به خشنودی مینوی اردی بشته بلند و آدر و سروش و مرارام به خشنودی مینوی شهری برو خورم برو آسمان و منارم نهر روشنگاه خدا به خشنودی مینوی اسفندار مزد و آبان دین و ارد و ماند رسمن به خشنودی مینوی خرداد و تشتر و باد و پروردین به خشنودی مینوی امرداد و رشن و اجداد و زامیاد به خشنودی مینوی گاه آون و ربید بنو زیرن و ایوی ستر مشنگ آباد به خشنودی مینوی گاه تابی و آنواد اشتواد سپتماد موشد و ایشتش باد به خشنودی مینوی امیزت بردیزت نیرو سنگیزت دهمان بان آفرینیزت باد به خشنودی مینوی گاه گنبار میدیو زرمگاه میدیو شمگاه بیدا شمگاه یاسرمگاه میدیارینگاه مسمت میدینگاه باد به خشنودی مینوی امروز روز پیروز و فرخ روز بهمن شاسپن ماه خجسته ماه آبان به گاه وزیرن به خشنودی مینوی باجه رشت سروش انمدگاد مینوی کار و گربم کرمان برده اشوی روان روان بدین بشتی روان مهران بدین هرمز دیار نخبا با ما روانان و پرواران و اشمان برساد روانش به جای نیکان و نیک کرداران برساد بیش برش باد خلوص مندشین باد پسند و پذیرفته دادم میرا روت شد بود امرزش و سشد و خشی و خرات بودش اونا